سلام به همه شما عزیزان. تصور کنید به گذشته ای سفر کردید که در اون نه خبری از ماشین‌آلات سنگین هست و نه تکنولوژی مدرن، اما انسان‌ها تونستن شاهکارهایی بسازن که هزاران سال بعد هم هنوز درباره‌شون صحبت می‌کنیم. عجایب هفتگانه باستانی، نماد هوش، خلاقیت و تلاش بشر. اما پشت این شاهکارها سوالهای زیادی نهفته است که چطور هرم جیزه با اون سنگهای عظیم ساخته شد؟ آیا باغ‌های معلق بابل واقعاً وجود داشتند و چرا اکثر این عجایب امروز فقط در خاطرات و افسانه‌ها زنده‌اند؟ امروز می‌خوایم وارد دنیای اسرارآمیز این عجایب بشیم و رازهایی رو کشف کنیم که شاید شما رو شگفت زده کنه. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، چون قراره به چیزهایی برسیم که تا الان شاید نشنیده باشید. هرم بزرگ جیزه، تنها بازمانده عجایب هفتگانه هرم بزرگ جیزه قدیمی ترین و تنها سازه ایه که از عجایب هفتگانه باستانی باقی مونده. این هرم که در حدود 4500 سال پیش ساخته شده از 2.3 میلیون بلوک سنگی تشکیل شده که وزن هر کدوم به طور میانگین 2.5 تنه. به نظر شما چطور این سنگ‌ها به ارتفاعی نزدیک به 140 متر منتقل شدند؟ برخی معتقدند مصری‌ها از سیستم رمپ‌های شیبدار استفاده کردند، اما نکته جالب اینجاست که هیچ اثری از این رمپ‌ها باقی نمونده. تئوری‌های دیگه میگن که شاید از نیروی آب یا حتی تکنولوژی ناشناخته‌ای بهره بردند. جالب‌تر این که موقعیت هرم جیزه طوری انتخاب شده که تقریباً در مرکز زمین قرار داره. آیا این انتخاب اتفاقی بوده یا مصری‌ها به دانش پیشرفته ای از زمین شناسی دسترسی داشتند؟ مورد بعد باغ‌های معلق بابل، افسانه است یا حقیقت؟ بیایید نگاهی به باغ‌های معلق بابل بندازیم که یکی از عجیب‌ترین عجایب این فهرسته. گفته میشه این باغ‌ها توسط پادشاه نبوکدنصر دوم برای همسرش ساخته شده، چون اون دلتنگ کوهستان‌های سرسبز زادگاهش بوده. اما هیچ مدرک قطعی از وجود این باغ‌ها پیدا نشده. برخی از مورخان باور دارند که شاید این باغ‌ها در حقیقت متعلق به شهر نینوا بودند، نه بابل. جالبه بدونید که توصیف این باغ‌ها شامل درختانی بوده که روی تراس‌های بلند کاشته شدند و به نظر می‌رسیده که در هوا معلقند. اما سوال اصلی اینجاست که چطور آب رو به این ارتفاع می‌رسوندند؟ در اون زمان سیستمی مشابه پمپ‌های امروزی وجود نداشته و استفاده از سیستم آبیاری برای چنین باغی شاهکار مهندسی محسوب میشه. مورد بعد مجسمه زئوس در المپیاست، شاهکاری گم شده. مجسمه زئوس یکی از شگفت‌انگیزترین آثار هنری جهان باستانه. حدود 12 متر ارتفاع داشته و از طلا و عاج ساخته شده بوده. تصور کنید یک مجسمه عظیم از زئوس که بر تختی با شکوه نشسته و سقف معبد رو لمس میکنه. اما چیزی که این مجسمه رو خاص‌تر میکنه تکنیک های ساخت اونه. گفته میشه که هنرمند این مجسمه فیدیاس تونسته با ترکیب طلا، عاج و چوب اثری خلق کنه که بیننده رو تحت تأثیر قرار بده. با این حال این شاهکار بعدها به دلیل آتش سوزی نابود شد. سوال اینجاست چرا چنین شاهکاری حتی در زمان خودش به شهر دیگری منتقل شد و در خطر افتاد؟ از دیگر عجایب جهان معبد آرتمیسه، یک سازه که بارها از خاک برخاست. معبد آرتمیس در شهر افسس یکی از بزرگترین سازه‌های مذهبی تاریخ بوده که چندین بار تخریب و
بازسازی شده. این معبد 127 ستون عظیم داشت که هر کدوم حدود 18 متر ارتفاع داشتند. اما قسمت جالب اینجاست که اولین تخریب اون توسط فردی به نام هروستراتوس انجام شد. اون معبد رو به آتیش کشید تا نامش در تاریخ جاودانه بشه. سوال پیش میاد چطور سازه‌ای که به الهه شکار و طبیعت تقدیم شده بود اونقدر مهم بود که مردم بارها برای بازسازی اون تلاش کردند؟ از دیگر عجایب آرامگاه هالیکارناسوس، مظهر عشق ابدیه. این آرامگاه که برای شاه موزولوس ساخته شد ترکیبی از هنر یونانی، مصری و شرقی بود. ارتفاع اون حدود 45 متر و به شکل یک هرم چند مرحله‌ای طراحی شده بود. نکته جالب این که این آرامگاه به دست دزدان و طبیعت تخریب شد، اما بقایای اون همچنان الهام بخش بسیاری از معمارانه. واژه موزولیوم که به معنای مقبره است از همین سازه گرفته شده. از دیگر عجایب فانوس دریایی اسکندریه است. نماد مهندسی دریایی فانوس دریایی اسکندریه با ارتفاعی نزدیک به 130 متر یکی از بلندترین سازه‌های دوران باستان بود. این فانوس به ملوانان کمک می‌کرد تا مسیر خودشون رو در شب پیدا کنند. اما چیزی که این سازه رو متمایز می‌کرد استفاده از آینه‌هایی بود که نور خورشید رو به کیلومترها دورتر منعکس می‌کرد. آخرین مورد از عجایب هفتگانه مجسمه رودوس در یونانه، نگهبان افسانه‌ای دریا. مجسمه رودوس یک تندیس عظیم برنزی از خدای خورشید بود که حدود 33 متر ارتفاع داشت. این مجسمه تنها 56 سال پابرجا بود و پس از یک زلزله فرو ریخت. اما نکته جالب این که حتی بقایای شکسته اون هم به قدری جذاب بود که مردم از سراسر دنیا برای دیدنش می اومدن. عزیزانم، عجایب هفتگانه باستانی نه فقط نمادی از قدرت و هنر انسان‌ها در گذشته اند، بلکه هر کدوم داستانی پر رمز و راز دارند که هنوز هم ما رو به فکر فرو میبرند. نظر شما چیه؟ به نظرتون کدوم یکی از این عجایب شگفت انگیزتره؟ لطفاً تو کامنت ها برای ما بنویسین. خب، به پایان یکی دیگه از ویدیوهای کانال اسرار جهان رسیدیم. اگه این ویدیو براتون جالب بود حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. تا ویدیوی بعد، بدرود.